نوبتی هم که باشه نوبت خرید ماشین چهارم منه. امروز می‌خوایم بریم از اصفهان که 2 ساعت با اون فاصله داره ماشین چهارممو بخریم. اگه معامله‌مون بشه و خرید انجام بشه یه پلیلیست جدید توی کانالمون به وجود میاد که خیلی خفنه. الان تنها کاری که باید بکنیم اینه که ماشین رو گرم کنیم و منتظر داشلی بمونیم که بیاد و سوارشیم بریم. زوج هنریم اومده. یه 20 روزی بود ندیده بودمش واقعا. داشلی اومد. این از اون ولاگاست که اولش شاید جذاب نباشه برای کمایتی، ولی قطعا پایان جذابی داره. خواهد داشت. درسته شروع قشنگی نداشتیم ولی پایان قشنگی. همیشه همینجوری بودیم. هر کس از سلام. در حال زدن بنزین. یه آقای با معرفتی هستیم، آقای علی محمدی که مافیای خودروهای اسقاطی شهر ماه. اومده کمک میکنه چون آشنای این شخصه. بریم اونجا ماشینا رو برداریم بیاریم، چون که رفیقشه دیگه گفتیم ایشون هم بیاد. دنیا الان تحویلش میگیریم و میریم. ببین چه ماشینیه. یه دونه فقط تو دنیا ازش هست، هندلینگش هم معرکه است. کار هنرمند اون ترمی ایرانیوز داخل ماشین رو نگاه. یا خدا بشینیم یه دوری باش بزنیم. گفتی چیه چک کنم؟ ترمز؟ بدک نیست. آره بنظرم میاری بار خیلی تنگه. خب تو نگاه ای خدا شد که یه خورده بیجونه، چون نداره همچین راه نمیره. هم چون 1600 اینجوریه یا 1600 احتمال داره 200 هم نداشته باشه. 300 صرفه نداره اصلا کلا. هر جاش رسیده جوش داده. گوش که این 3 بار فقط رو دور رنگش دور رنگ شده. حاجی صندلیش تا ابد بالاه. ببین سرم فرو رفت به سقف. بذار من بشینم میام. بشین برو بیا. برو چیزه اتاقه نه؟ شاسیشو داریم چک می‌کنیم. برو اگه دیده باشی. وضعیتش چجوریه بگی. خدا اگه دیده باشی برو پایین. اگه امروز معاملمون بشه این پلیلیست جدیدمونه و باید روش کار کنیم. اسپانسرم هم در حال حاضر کیف پولمه. داریم چک مکش میکنیم چونمونه بس گربه روشه. علی این گربه هی زئوس باشه زئوسه. 2 تا پای عقبش تعویض بود. اینا تو اوراقی پیدا کرده زده جا سوکتاشون با هم میخوره. میشینی توش پیاده میشی و قصر کنی. بابا این خیلی بال. نگاه کن اون سیاهی رو سقف. حاجی من سرم فرو رفت از توی این خورده آهنه، ولی صفحه کلاژ نداره، چیزش هم تنظیم نیست. حاجی هزاری سود کردی. 1000 تومن سود شما از خرید 1000 تومن. این چند لایه روکش گذاشته. 4 دست چرخیده. روکش 4 دست چرخیده. نگاه کن گیر بوکسر این مال پیکانه، مال همه ماشینی هست. مال چیزام هست. اینا لیور میبرن. اینم دیفرانسیلان. اکسل عقب پیجو اینا دراشو نگاه کن. چقدر در داره حاجی. ببینیم برای 200 چیزی داره. تنظیم ارتفاع دستی داره. آجر گذاشته زیر ماشین. اومد پایین. الان درسته. سر من تو سقف بود. دسترسی پیدا کردیم به کپسول صورتیش. خب ابد اینجا قالپاق است. اینا مال چیزن لولای درن. شاید به کارمون بیاد. باشاری نظرت در مورد ماشین جدید اون چیه؟ هزاریه رو بردار. هزاریه. این هم از وانت حاجیتون. این چه حرکتی بود زندگی. بابا من 3 تا ماشین تا الان خریدم، 3 تاشون همینجوریه. کاش یه روزی بلند شم برم بنز بخرم. خسته شدم با این ماشین اسقاطی‌ها. همش دارم برای کارم ماشین میخرم، برای لذت شخصیم نمیخرم. چرا؟ خراب شد. کلا 10 متر راه نیومد. چشه؟ صندلی آوردی پایین گیر میکنه به گاردون. صندلی رو هم من گرفت. پشیما میگه صندلی گیر میکنه به گاردون. حاجی چه دودی میکنه. این به خاطر اینکه کاربراتش تنظیم نیست.
اینی که من اومدم این ماشین رو خریدم قطعا یه داستانی داشته و ما میخوایم یه حرکتی باش بزنیم. پس توی کامنت ها برام بنویسین حدساتون رو توی کامنت برام بنویسید ببینیم که کی میفهمه میخوایم چیکارش کنیم. ولی خب یه برنامه‌ای براش داریم. دود رو نگاه کن. تا ابد ازش دود میاد. خیلی دود میکرد. کاربراتش اصلا تنظیم نیست. اصلا حس کردی آره؟ خیلی دود میکرد. که سویچو بدیم بهش میگه الان تنظیم کنید بریم تا جایی بیاد. کاربراتشو نگاه کرد گفت این خیلی اساسی داغونه. باید بذاریش 3-4 ساعت. اینجا ما وقت نداریم دیگه. استارت میزنیم میریم دیگه. داشتم به این فکر میکردم که یه زمانی همین وانت ترکیده‌ای که جلومونه نو بوده و صفر خشک تحویلش گرفتن پلاستیکاشو کندن. فکر کن. ولی الان ترکیده. بنزین بهش بزنیم که بریم. نوبتی میخوایم بشینیم رانندگی کنیم با داشلی. حالا فعلا داشلی چند تا داره میره؟ 90 تا بیشتر نمیره دیگه. ته سرعتش 90 تا. دود نگاه دود. علی سالمی؟ آره. بیا میخوام برو بشین من میخوام بشینم. چه هواییه. حاجی ما اومدیم. سرم تو سقفه بچه‌ها. علاوه بر این که باد تو اتاقش نمیاد شیشه هم که میدی پایین باد نمیاد تو اتاقش. داشتیم مدارکشو نگاه میکردیم. ماشینه از من 7 سال بزرگتره از تو 6 سال. آره پشما سینه کشیه با بار هوا. حاجی رخ دویسیشو اگه پیدا باشه ببینی عشقه. سر اون رفت حاجی. راه نمیرفت واقعا. واقعا راه نمیرفت. ماشین فقط 206. وای جر خوردم. نیم ساعت سوارش بودم کمرم داغون شد. روشن شد. کاربراتش داغونه حاجی. آقای علی محمدی بود با همون اومد اثبات گلپایگان. خیلی آدم مشتی بود. اینجا پیاده شد سوار ماشین خودش بشه. علی رفت سوار ماشین من شد. چرا؟ من یه تارا تو زندگیم خریدم انقدر کمرم درد گرفت. از اون موقع هر ماشینی میخرم دوباره کمرم درد میگیره. اینا الان جام نیست اینجوری نشستن. اینجوری سرم میخوره به سقف. نگاه کن. بریم برسیم دیگه. بریم خونه یه قهوه بخوریم. بریم بذاریمش توی گاراژ و بچسبیم به کار. پروژه ویدیو میخوام بریزم بیرون مشتی. ولی خب چیزی که ازتون میخوام اینه که حتما سابسکرایب هم کنید و زنگوله چنل رو فعال کنید و بزنید روی آل که هر اتفاقی توی چنل میفته براتون نوتیفیکیشن میاد و با خبر بشید و حمایت کنید. یه چیز خفن همین الان فهمیدم. وانتیا به وانتیا دور بالا میزنن. آیا یه همچین چیزی درسته؟ همه وانتیا دارن به من دور بالا میزنن. ولی حال کردم. آی کمرم. یخ زدم. وای حاجی آرامش داره این ماشین. من تازه یه مدت بود گفتم این ماشین من چقدر بده. برم این ماشین رو بهتر بخرم. الان میگم خدا شکرت که 206 وجود داره. وای مردم تو اون ماشینه. کلا 2 ساعت رو بود. ما 4 ساعت تو راهیم. وای نگاه کن صدا نمیده. نمیخوام داد بزنم حاجی. من توی این مزه فقط داشتم داد میزدم. صدام به دوربین برسه. این چیزا رو دیدم، صورتیه رو دیدم مال غروب خورشید. یاد شفق قطبی افتادم. همین شکلی بود. منتها با چش نمیتونستی ببینیش. حتما با ازش عکس میگرفتی. حالا که صحبتش شد من یه هفته توی روسیه بودم. 4-5 روزش داشتم شفق قطبی رو شکار میکردم. اگه ویدیوشو ندیدین بالا میاد بزن روش ببینش. خیلی باحاله. شب شد ما هم نرسیدیم. داشلی یه ساعته میخواد سبقت بگیره. هر نتونست سبقت بگیره. خسته شدیم. یه دونه چراغاش روشن شد. ترمز که میگیری یه دونه چراغ خطر روشن میشه فقط. یواشش نگاه کن. روشن شد. خب بالاخره رسیدیم به اون جایی که باید میرسیدیم.
یه دونه گیر باکس ما آورده بودیم، گیر باکس رو پیاده. من چرا اومدم تو ماشین؟ کمر دادم. کردی راننده رو. بابا کمر در ترکوندمون ما رو. به خدا. زنگ بزنم میگم اگه میخواد من بشینم. نه دمت گرم. من اشتباهی اومدم تو، برم بیرون بذار برم بیرون. نه اشکال نداره. بعد یه عمر خسته شدیم. آره کمرمون گرفت. هر کسا سلام. ما یهو رفتیم کلید سوله و دوشلی رو برداشتیم آوردیم. خب یا الله سلام. این وانتو برداریم ببریم سوله. سلام. خب ما اومدیم. بعد بره بالا. وایسا. سایز چیزو بپا. مزرعه آمد به خانه ما. پلیلیست جدید با اسپانسر شخصی کیف پولم. چقدر دوده این عقب چسبیده. ایکانم که ترکوندیمش خودمون. اینم از کمپر دستازمون، اینم از آردی دستازمون، آردی زنده کشی. خسته نباشی. پروژه جدید. به خونه خوش آمدی. برق داره. سویچ کامل بستی؟ آره. ماشین جدیده. عشیه من. روحش خوبه؟ رنگش عالیه. ما اینو برای پروژه خیلی خفن می‌خوایم استارت بزنیم، ولی بهتون نمیگیم حالا چی این پروژه. قطعاً یه دلیلی داشتیم رفتیم این ماشین انتخاب کردیم. ولی این ماشین خیلی داستان خواهد داشت. چه داستانی؟ داستان‌های جالبی. خط کات داشتی؟ خط کات. ولی چرا نداره؟ داخلشو خیلی خسته شدیم. یعنی انگار داشتی علی به من معکوس می‌کشیدی. خدا انقدر من خسته شدم پشت سرت آروم آروم الک الک. آردی رو داری؟ کار عاجیته. علی یه چیز پیدا کرد جایزه داد به علی. چیه؟ بابا یه متر از توش گیرمون اومد. سرویس شده متر. این هر یه مترش 2 متره. خیلی داغونه. نه کلا صندلیش رو آجر بنا. یه بابا توش ترمدوزه نگاه کن. ترمه و اطلس بیار باربندش هم نگه داشتیم. خواستیم بهش بدیم و گفتیم این احتیاجمون میشه. این همش پروفیل 2 در 2 لوله است. این خیلی به کار ما میاد. شدید فرمودن. اینا هم خواستم بذارم می‌خواستم ببخشمش. در بیار من ببین دوده رو نگاه کن. این به خاطر چیزا. اصلا ببین نصف پلاک معلوم میشه. پلاکو نگیر تا ببین. اصلا پیدا نبود. فردا ما الان ویدیو بعدی رو فردا میگیریم. خب چیکار باید بکنیم؟ ترتمیزش بکنیم، بشوریمش، آشغالاشو خالی کنیم، کاربراتشو درست کنیم. این کارهایی که باید انجام بدیم. که خورده موتور و جلو بندیشو راه بندازیم. فنیشو باید درست کنیم در اصل. عینک. بچینیمش سر جاش. بشکن کامل بشکن. وای. بیا. تا همین دیروز نوناور یه خانواده و جماعت بوده. اینجا میخوایم باهاش تولید محتوا کنیم. اینجا شد ابزار تولید محتوا. من همیشه دوست داشتم یه گاراژ پر از ماشین‌های خفن داشته باشم. ماشین‌های خفن منو نگاه کن. صدا تسمه رو. تو چیه؟ پمپ بنزینه؟ پمپ بنزین برقیه؟ دارکوب گذاشتم. بنزینش برقیه. آشغالا رو نگاه. این کاسه چه باحاله. بگیر علی کجا داری میگی؟ چی برداری؟ واسه من تا حالا عقب ماشین کاسه چینی هم داد. چی پیدا کردی؟ جایزیت جور شد. اگه اینو بشکنیمش همه خانم‌ها کامنت میذارن. قبل از اینکه ما این کارو نکنیم هیچ خانمی کامنت نمیذاره. چرا شکوندی؟ نه شدش با حیفه بذار قندونه. یه صفحه کلاژ هم جایزه چقدر جایزه فکر داد. کنم صفحه کلاژش رو باید عوض کنیم. صفحه کلاژش جدا اصلا صفحه کلاژش باز بوده روش نبسته نبود. با هم میگن دندش بد جا میره. چرا پسرا دل. پسرا میگم وقتی پسرا بشه. ما همش کارای مسخره می‌کنیم. حالا فکر کردیم مثلا من از در میام. اینو منتظرم ما یه ماشین خفن بسازیم. کیا؟ بچه‌ها. باسازی؟ نه. نو. خب بریم دیگه. اگه ناراحت نمیری بریم. بچه‌ها ما خسته خسته نباشید. شدیم. آقا این دم داشتی دیگه. که می‌بینی از صبح خونه بوده. من داشتم زحمت میکشیدم اینجا. داشتم فکر گفتم می‌کردم. اینو بگم که بیا تو دوربین اینوریش کن. اگه لایکش نکردید تا اینجا اومدید حتما لایکش کنید و بقیه ویدیوهای کانال هم بیا ببینید. خیلی چاکریم. خداحافظ.